این آدم شروریه. ازت کلاه 4-5 تا آبی برده بیا. آبی همه چی کارتون چیزه باید لیبل رایس کش بگیری به نرم شکلاتی هم چرا آبی گیرم آبی لیبل رایس کش هم هست نارگیریه نارگیریه شکلاتی چند آقا؟
اینه کیلو چند من اینجا خوبه دیگه آبی من درسته؟ نداره قبل نداشتیم نه میخوام بالکن که بدن صندوق دو ترزی دو تا میخوایی اینها اینجا مکسه نشسته روی